در برابر ضربات مقاوم میشه و دیگه هیچ ضربه‌ای رو نمیتوانستن بر بدن آشیل فرود بیارن که روش اثر داشته باشه. دقیقاً اسفندیار هم حالا به دلیل اینکه آب حیات خورده بوده اونم بدنش روییدن بود، یعنی در برابر ضربات رستم مقاومت داشته. یک روزی آشیل بلند میشه، حالا میره و بر علیه پادشاه شورش میکنه. هکتور فرزند پادشاه بوده که فیلمش هم حالا ساخته بوده، حالا شاید دوستان دیدن یا ندیدن، ولی خب در اون فیلم کارگردان خیلی از جاها رو تغییر داده بود بنا به دلخواه خودش متاسفانه و بیشتر نگرشش حالا فیمینیستی بود به قول گفتن، یعنی نگاه منطقه‌ای داشت اون فیلم و خیلی از حقایق رو نگفته بود. ولی خب در هر صورت هکتور وقتی که میاد برای اینکه آشیل رو از بین ببره و شورش رو بخوابونه در منطقه ترواجان به اشتباه پسرعموی آشیل رو میکشه و خب آشیل هم نبوده در اون مخفیگاهی که داشتن. آشیل میاد میبینه پسرعموی داشتن، خیلی هم فرد بی‌آزاری بوده. میگه و هر حال چه اتفاقی افتاده؟ میگن هکتور فرزند پادشاه اومد و در یک ایشون رو کشت رفت. آشیل هم سوار اسب میشه و میره جلوی حصاری که وجود داشته در اون مرکز پادشاهی و میگه هکتور بیاد بیرون برای مبارزه. هکتور هم از روییدن بودن آشیل خبر نداشته است. هکتور میاد و مبارزه بین این دو شروع میشه. وقتی که مبارزه شروع میشه خب ضرباتی رو هکتور رو بدن آشیل وارد میکنه، ولی خب چون در خون اژدها خودشون شسته بوده هیچ کدوم از اونها مفید فایده واقع نمیشود و هکتور به دست آشیل کشته میشود. این یک تراژدی بسیار غم‌انگیز است، چون هکتور هم یک فرد اصیل بوده، یک جنگجوی قدرتمند بوده و یکی از تراژدی های یا غمنامه هایی که در ایلیاد اتفاق میفته که هومر به اون اشاره داره همین کشته شدن هکتور به دست آشیل هست. خب بعد از اینکه ایشون کشته میشه هکتور، هیچ کس هم دیگه میدونسته توان مقابله با آشیل رو نداره. آشیل هم باید میگره تو منطقه ترواجان که بر علیه پادشاه همیشه حتما جنگ هایی داشتن و خب شورشی بوده، یعنی فرد یاغی به قول امروزی ها. بعد از اینکه هکتور کشته میشه یک بانویی بوده به نام پنلوپه. این پنلوپه یک زن فریبکار بوده، شبیه سودابه در شاهنامه. خب بعد از اینکه هکتور کشته میشه